سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدید. دوستان توی این ویدیو قراره که بافتن ماندالای دشت گل همیشه بهار رو با هم دیگه ادامه بدیم. عزیزانی که منو موقع بافت این ماندالا همراهی میکردن خاطرشون هست که ما این ماندالا رو تا انتهای رج 52 با هم ادامه دادیم تا جایی که سایز بافت من رسید به اندازه یک کوسن مبل و قرار شده بود که توی فرصت‌های بعدی باقیش رو با هم دیگه تمرین بکنیم که الان قرار من رج 53 رو توضیح بدم. دوستان رج 53 خودش چند تا مرحله داره. در اصل این رج بافتن یک گل هستش توی 6 رج که ما 4 تا از این گل رو احتیاج داریم که توی این قسمت های بافتمون ازش استفاده بکنیم. اما من دیگه نمیام رج به رج بافتن این گل رو توضیح بدم، چون این گل رو ما یک بار توی ابتدای کار با هم دیگه تمرین کرده بودیم. منتها چون ممکنه بعضی از دوستان خاطرشون نباشه، من لینک ویدیوی اول رو، در اصل لینک آموزش قسمت اول رو پایین همین ویدیو هم براتون قرار میدم. منتها یک توضیح خیلی کلی بدم. ببینید ما توی رج اول می اومدیم یک حلقه جادویی می زدیم و 16 تا پایه بلند داخل حلقه جادویی. و توی رج دوم این بافت، رج دوم می اومدیم این روی هر کدوم از پایه هایی که توی رج قبل داشتم یک پایه بلند برجسته از پشت می بافتم، بینشون هم یک زنجیره می زدم. پس این می شد رج دوم. اما برای بافتن رج سوم من می اومدم روی پایه هایی که تو رج دوم داشتم یک پایه کوتاه برجسته از رو می زدم، بینشون هم یک دونه زنجیره و این می شد پایان رج 3. برای بافتن رج 4 ببینید من می اومدم بافت رج 3 رو یه مقدار جلوتر می کشیدم و عین بافت این رج رو اینجا باز هم پیاده می کردم که می شد انتهای رج 4. اما برای بافتن رج 5، برای بافتن این رج من می اومدم داخل در اصل فضاهای خالی که توی رج 4 برای من ایجاد شده بود، اینجا بذار یک توضیح مختصر بدم. یک پایه کوتاه می بافتم و روی فضای خالی بعدی 2 تا پایه متوسط می زدم، 1 و 2. یک پایه بلند، باز هم 2 تا پایه متوسط و این میشد گلبرگ من. باز می اومدم اینجا یک پایه کوتاه می زدم، می اومدم بعدی عین این بافت رو تکرار می کردم. این میشد انتهای رج 5. خب تا اینجا رو ما روی این گل تمرین کرده بودیم. بعد دیگه دوستان نیازی نیستش که من رج 6، 7 و 8 رو ببافم. پس بی خیال این رج ها میشم. بعد از اینکه 4 تا از این بافت برام تشکیل شد، میام رج 9 رو میبافم. یعنی این گلبرگ ها رو اینجا ادامه میدم که الان توضیح میدم. خب برای بافتن رج 9 من میام این قسمت داخل این فضاهای خالی که اینجا با تک زنجیره ایجاد شده نخم رو متصل میکنم و یک زنجیره، یک پایه کوتاه. خب فقط پایه کوتاه رو من قرار بود اینجا ببافم دیگه، قسمت های قبلش برای اتصال بود فقط. بعد میام اینجا روی حلقه بعدی یک دونه پایه کوتاه، 2 تا دونه زنجیره و 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4 تا بلند، باز هم 2 تا دونه زنجیره و یک پایه کوتاه و عین این بافت تکرار میشه. یعنی میام حلقه بعدی یک پایه کوتاه میزنم و حلقه بعدی یه دونه کوتاه، 2 تا زنجیره و 4 تا بلند. 1 2 3 و 4، باز هم 2 تا زنجیره و یک کوتاه. خب دوستان بافت این گل رو به همین ترتیب من ادامه میدم تا انتها. خب هر کدوم این گل ها رو ما توی 6 رج می بافیم. 4 تا از این گل آماده می کنیم و بعد من میام بقیه بافت رو توضیح میدم. خب دوستان رج 53 رو من بافتم، گفتم که 4 تا از این گل احتیاج داریم و توی رج 54 علاوه بر این که یک رج به بافتمون اضافه می کنیم، این گل رو هم به بافت اصلی
متصل میکنیم. و قبل از شروعش یه نکته دیگر رو هم بگم و اون این هستش که پیشنهاد طراح برای بافتن این رج استفاده از رنگی هستش که ما توی این قسمت ها ازش استفاده کردیم، اما در نهایت سلیقه شما هستش که تعیین میکنه. من اینجا خیلی دوست ندارم این رنگ رو استفاده بکنم، از زرد استفاده میکنم و البته خب اگر بعد از بافت ببینم که خوشم نیومد باز رنگ کارم رو میتونم عوض کنم. اما برای این رج ببینید من میام از گوشه کارم نخم رو متصل میکنم. قراره که پایه ذرتی ببافم با 5 تا پایه بلند. به جای پایه بلند اول 3 تا زنجیره میزنم و بعدش 4 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. خب بعد میام دونه ذرتیم رو جمع بکنم، قلاب رو میبرم داخل سومین زنجیره، از زنجیره های ابتدایی و این نخ رو میگیرم، بعد دونم رو بافتم. حالا برای قسمت گوشه کارم 3 تا زنجیره میزنم و مجددا یه دونه ذرتی همینجا میبافم. دومین پایه، سومی، 4 و 5. دونم رو جمع میکنم و این بار دیگه نمیخوام که گوشه ببافم، گوشه این قسمت بود دیگه، یک دونه زنجیره میزنم و میام برای بافت قسمت های بعدی. دوستان این بخش رو یک کمی بیشتر دقت کنید. ببینید من اینجا 2 تا پایه متوسط دارم، روی این پایه ها هیچ بافتی انجام نمیشه. بعد میام این قسمت من 34 تا پایه برجسته 36 تا عضو میخوام 36 تا پایه برجسته از پشت دارم که یکی در میون قرار بافت روشون انجام بدم. ببینید این 2 تا پایم رو بیخیال میشم، میام اینجا بین پایه های برجسته از پشت اولی رو نمی بافم، روی دومی یه پایه ذرتی. خب میام پایم رو جمع میکنم، یک دونه مجددا زنجیره میزنم، یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی یه ذرتی. و پایم رو جمع میکنم. باز هم یک دونه زنجیره میزنم و یک پایه رو رها میکنم، روی پایه بعدی یه ذرتی. دوستان به همین ترتیب من اگر بافتم رو ادامه بدم 18 تا پایه ذرتی باید اینجا ببافم. 36 تا پایه داشتم قبل از اینکه برسم به این زنجیره ها، 36 پایه بوده، پس 18 تا پایه اینجا میبافم و دقت بکنید که این 18 تا غیر از 2 تایی هستش که من توی گوشه کار بافتم. دوستان من یه تعدادی از پایه ذرتی هام رو بافتم، منتها لازم میدونم که یک توضیحی رو اضافه بکنم. ببینید با این 2 تا پایه که کاری ندارم، توی این قسمت هستش تو گوشه کار بافتم. حالا میام توی این راسته پایه هام رو میشمارم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و 17. ببینید 17 تاشو بافتم. حالا میخوام که پایه آخر رو ببافم. اگر که من بافتم رو درست انجام داده باشم، پایه آخر میفته توی این بخش. این قسمت اولین در اصل حلقه ای هستش که بین پایه ها ما زنجیره زدیم وقتی که این راسته رو میبافتیم. پس پایه ذرتی آخرم رو اینجا میبافم. وقتی که پایم رو جمع کردم دیگه نیازی به زنجیره نیستش، چون که پایه آخر رو توی این بخش بافتم. حالا میخوام که گل رو متصل کنم. ببینید ما میتونیم مستقیم بریم سراغ وصل کردن گل و اتفاق خاصی هم نمیفته، اما من ترجیح میدم اول گل رو با یه مارکری متصل بکنید، فقط برای اینکه حاشیه بافتتون یک دست در بیاد، زنجیرها کوتاه یا بلند نشه. خب برای این کار من میام وسط یکی از این گلبرگ ها رو در نظر میگیرم. ببینید گلبرگ من 5 تا دونه پایه داره دیگه،
2 تا پایه متوسط اول و 2 تا پایه متوسط آخر، یه دونه پایه بلند وسط. ببینید این 2 تا پایه متوسط رو که رد کنم، پایه بلندی که اینجا دارم میشه وسط گلبرگ من. خب من این رو با یه مارکر متصل میکنم به وسط این بافتم برای اینکه بافت تمیزتری داشته باشم. یکی از این رجا رو در نظر میگیرم، پایه هام رو میشمارم، 1 2 3 4 5 تا پایه داره. قسمت وسط پایه هم میشه پایه سوم دیگه. متصل میکنم میذارم اینجا باقی بمونه، فقط برای اینکه اتصال راحت تری داشته باشیم، اگر نه که حالا خیلی واجب نیست این کاری که من انجام دادم. خب برای ادامه ببینید اینجا که نخم رو متصل کردم، گلبرگم رو متصل کردم، یک گلبرگ دیگر رو هم رها میکنم و اتصال این بخش رو به گلبرگ سوم میدم. این گلبرگ اول، دوم و سوم. باز هم میام پایه وسطش رو در نظر میگیرم، قلاب رو میبرم زیر گندمی وسطش و یه پایه کوتاه. حالا میام 4 تا زنجیره میزنم. میام گلبرگ بعدی، باز هم وسطش رو در نظر میگیرم و یک پایه کوتاه و باز هم 4 تا زنجیره و این کار رو تکرار میکنم. خب ببینید 1 2 3 و 4 تا حلقه 4 زنجیره‌ای برای من تشکیل شد. حالا میام این بخش کار، باز هم میام اینجا اولین بخشی رو که ببینید دوستان این قسمت میبینم و بین بافتام زنجیره هستش، اینجا شروع میکنم به بافتن پایه ذرتی. 5 تا پایه بلندم رو میزنم و ذرتی رو تکمیل میکنم. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میکنم، میام روی پایه بعدی و باز هم شروع میکنم به بافتن ذرتی ها. باز یک زنجیره و میرم سراغ پایه بعدی. ببینید این گل فعلا به صورت موقت اینجا متصل شده ولی همچین بافتی رو به من میده. من بافت رو ادامه میدم تا این قسمت کار بیام یه توضیح کوچولو اضافه کنم. خب این بخش کار رو هم بافتم و رسیدم به گوشه. فقط خاطرتون باشه که بعد از بافتن 18 تا پایه ذرتی، ببینید اینجا باز هم این پایه های متوسط رو ما ندیده میگیریم و میرم گوشه کار. اینجا یک پایه ذرتی میبافم، این بار 3 تا زنجیره و یک پایه ذرتی دیگه و بعدش یه زنجیره میزنم، میام ضلع جدید رو شروع میکنم به بافتن. فقط میخوام اینجا یه نکته رو به دوستان تازه کار توضیح بدم. ببینید دوستان، چون که پایه هایی که من توی رج قبل بافتم پایه متوسط برجسته از پشت بوده، یک وقتایی ممکنه شما موقع بافت ببینید بیاید از اینجا قلاب رو ببرید داخل و بافت رو انجام بدید، بافتتون غلط نمیشه، اما این رج دیگه خیلی کم دیده میشه، از زیباییش کم میشه. پس وقتی میخواید ببافید حتما قلاب رو ببرید زیر گندمی. ببینید این بخش رو هم لایه بافت قرار ندید، ببرید زیر گندمی و بافت رو انجام بدید. اینجوری اینجوری رج قبل بیشتر خودشو نشون میده. و قراره که یه توضیح کوچولو در رابطه با اتصال گل بدم. خب برای متصل کردن گل شما میتونید از سوزن استفاده بکنید، میتونید از قلاب استفاده بکنید، فرقی نداره، اما از یه تیکه نخی استفاده بکنید که حتما همرنگ این بخش کارتون باشه برای اینکه بافتتون تمیز دراد. و ببینید گل رو قرار بدید. اینجا الان 3 تا گلبرگ برای من باقی مونده دیگه. گلبرگ وسط رو انتخاب بکنید. هر جا که گلبرگ وسط قرار میگرفت از پشت نخ رو بیارید جلوی کار. و برای اینکه بافتتون مرتب بشه دوستان، از وسط، اجازه بدید من اینو درست کنم، از وسط این پایه ها سوزن رو عبور ندید، حتما از بین پایه عبور بدید حالا نختون رو، برای اینکه این بافت مرتب بایسته.
پشت کارم که دیگه اصلا نیاز به توضیحی نداره، فقط کافی هستش که شما با گره زدن 2-3 تایی گره میزنید، بافت محکم میشه و طبیعتا انتهای نخ رو هم که لای بافت باید پنهان بکنید. خب بافت رو به همین ترتیب ادامه میدید، 3 ضلع کار رو میبافید، میرسیم به انتهای رج 54.